سلام و درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بعضی از عزیزان پرسیده بودن که آقا چطوری از طریق موهو یه سری از فایل‌ها رو بریم داخل افتر افکت به صورتی که بتونیم ادیتش کنیم، دستکاریش کنیم، روش افکت بندازیم. من امروز میخوام پایش رو بهتون بگم که چطوری میتونیم این کار رو انجام بدیم و بعدها میرسیم به اینی که چطوری افکت بزنیم. اون بعدهایی که میگم بعد از اینی که حالا ما یه سری انیمیشن ساختیم در حد 5 ثانیه، 10 ثانیه، 15 ثانیه بسازیم و بعدش بریم اونجا افکتایی که میخوایم رو بهش اعمال کنیم. خب بچه، برای این کار باید اول خروجی بگیریم. حالا خروجی که میخوایم بگیریم کمی متفاوته با خروجی عادی. چجوری باید خروجی بگیریم؟ همون اکسپورت انیمیشن رو میزنیم، میایم اینجا به جای اینی که روی حالت ویدیو باشه فرمتش میذاریم روی حالت ایمیج سکونس. خب روی حالت ایمیج سکونس اینجا دیگه فایل‌های صوتی ما انتقال پیدا نمیکنه و باید به صورت دستی فایل‌های صوتی رو انتقال بدیم و اصولش هم همینه. اصلا توی موهو صداگذاری کلا اشتباهه، زیاد نرم افزار خوبی برای صداگذاری نیست. شما فقط باید انیمیشنتون رو بسازید و برید توی نرم افزار دیگه‌ای حالا کار دیگه‌شو انجام بدید. میذارید روی حالت ایمیج سکونس. اینجا نوشته پریستش حتما PNG باشه بچه اگر میخواید دستکاریش کنید. اگر PNG نباشه اونجا بدون بک‌گراند نمایشش نمیده. بدون بک‌گراند. بچه ترجیحاً هم بک‌گراند و این چیزاتون رو اونجا بذارید، اینجا بک‌گراند رو اضافه نکنید. هر بک‌گراندی هم اینجا دارید یه لحظه خاموشش کنید، اول این کاراکترتون رو جدا رندر بگیرید، بک‌گراندتون رو جدا، بعدن اونجا بچسبونید به همدیگه. اینا رو آموزش میدیم کامل، ولی کلیاتی بود که سوال کرده بودن بچه‌ها که چطوری میتونیم از موهو ببریم توی افتر افکت. بعد از اینکه این کارو کردید فولدرش رو مشخص میکنید. مثلا من میام اینجا میگم آقا این فولدری که من اینجا میخوام براش بسازم یه فولدر جدا باشه اول که همینجوری نریزه هر جا که دلش میخواد. خب مثلا من اسمشو میذارم چه میدونم 1 2 3 مثلا. خب اسم فولدر شد 1 2 3، آدرسش هم مشخصه. بعد اینجا میام چوز فولدر رو میزنم کنار فایل خودش. مثلا من بیام بگم برو تو درایو دی، برو داخل موهو، بذار ببینیم موهو رو پیدا میکنیم اینجا. مثلا توی قسمت آموزش ها بیام فولدر 85 اینجا 1 2 3 داره، اینو که انتخاب کردم سلکت فولدر رو میزنم. حالا اوکی رو من برام خوندن می بگیم سیاه بودن بک‌گراند به این معنیه که بک‌گراند نداریم، ما بک‌گراند نداریم. حالا اگر من نظر موهو رو ببندم بیام توی فایل 123 میبینید که اینجوری برای من بک‌گراند رو خروجی گرفته به صورت عکسه. حالا این تصاویر خب شاید پشت سر هم معنی ندن. خب بذارید من بیارم. اینجوری فقط باید عکس‌ها رو رد کنیم که یک تصویر رو برای ما بسازه. من میام داخل نرم افزار افتر افکت. خب اینجا توی محیط افتر افکت اینجا یک قسمت کامپوزیشن دارم. خب اینجا میتونم اینجا کلیک راست کنم. خب و هر چیزی که برای خودم میخوام ایمپورت کنم، ایمپورت فایل. خب و چی میانه بچه همینجوری نگیرید بکشید اینجا، اونجوری دیگه جواب نمیده. خب ایمپورت فایل. خب بعد میرم دوباره تو همون درایو دی، من میرم توی قسمت موهو. توی موهو اینجا میام فولدرش رو پیدا میکنم. مثلا میگم آقا فولدر من اینجا بود. خب چیکار باید کنم بچه؟ یه کلیک کنم خب اینجا برای من یه سری منو باز میشه. Create Composition رو نمیخوام، نزنید Create Composition رو. PNG Sequence رو فعال کنید. PNG Sequence رو که فعال کنید اولین دونه رو که انتخاب کنید کافیه، نمیخواد تا آخر همه رو انتخاب کنید. خب یه دونه رو که انتخاب کنید خودش همه رو میخونه میاره برای شما. خب بعد این که اومده اینجا خب میارید میندازیدش اینجا. خب حالا رد کنید میبینید که به صورت یک ویدیو برای شما اینجا ظاهر میشه. دقیقاً اینه موهو. خب این تا اینجای کار. حالا این ویدیوی ما بدون بک‌گراند، یعنی اینجا قابلیت مدیریت کردن هم داره. حالا مثلا بک‌گراندمو بخوام هر شکلی که بخوام بسازم، مثلا من یه بک‌گراند عادی مثلا بخوام بسازم اینجا. خب ببخشید من رو این کلیک نکنم، به فضای خالی اینو که میکشم روش، اگر اینو بندازم لایه زیری میبینید که به عنوان بک‌گراند من ظاهر شد. هر چیزی هم که میتونم دوست دارم میتونم بندازم بک‌گراندش. مثلا من پشت کاراکتر هستم میتونم یک انفجار به وجود بیارم، میتونم هر تصویری رو ایجاد کنم، یک انفجار رئال باشه یا یک انفجار انیمیشنی، هیچ تفاوتی نداره. اینجا دیگه میتونیم مدیریت کنیم. چرا؟ چون دسترسی به بک‌گراند دارید. انیمیشن شما ترانسپرنته و این قابلیت‌های کنترل کردن و مدیریت کردنش رو به شما
میده و همه چیز رو دقیقاً میتونید جداگانه، مثلا بک‌گراند رو به صورت یک فایل جدا مونم به صورت ایمیج سکونس بیارید اینجا، یا اصلا به صورت ویدیو، دیگه فرقی نمیکنه، چون بک‌گراند دیگه زیاد مهم نیست. ما میخوایم بک‌گراند از این جدا باشه وقتی داریم میاریمش از نظر مهم، اون رو به صورت ویدیو میارید دیگه. تنظیماتی که میخواید روی کاراکترتون اعمال کنید، انفجار بین کاراکتر باشه و بک‌گراند و هر کاری که دلتون میخواد. من میگم انفجار یک مثاله و کلی کارهای دیگه که میتونید انجام بدید. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید و به دردتون خورده باشه. اگر به دردتون خورده حتما لایک رو بزنید و کانال ما رو سابسکرایب کنید و توی کامنت ها هر سوالی که دارید میتونید از ما بپرسید. تا درودی دیگر، بدرود دوستان جان.